معرفی کنیم که دختر جذب بشه. یه پسر خوشگل، خانواده دار، با شخصیت، خارج رفته. هنوز نرفته. قراره بره. به سلامت. قراره که بره خارج. آمریکا. لاتاری برنده شده. تحصیلات عالیه. یه دونه دختر خوب میخوایم جفت بخوره با این بچه. مامان مشاور. آپشنا رو هم تو دارن میگن دیگه. هر چی بود آپشن میزه. تو رو خدا.